باشگاه ناتینگهام فارست در آخرین روز نقل و انتقالات زمستانی موفق شد با قرارداد قرضی که تا پایان ماه جون سال 2024 اعتبار دارد، کیلور نواس دروازه‌بان کاستاریکایی پاریس سن ژرمن را به خدمت بگیرد. نیکولو زانیولو هافبک ایتالیایی تیم فوتبال روم که پیشنهاد اول بورنموث مشتری لیگ برتریش را رد کرده بود، پشیمان شد و حاضر شد برای این تیم بازی کند. اما این بار طرف مقابل پاسخ منفی داد. یونین برلین مشتری آلمانی ایسکو با وجود گرفتن تست پزشکی از او و رضایت بخش بودن نتیجه این تست، حاضر به عقد قرارداد نشد. باشگاه منچستر یونایتد در آخرین روز نقل و انتقالات زمستانی موفق شد مارسل سابیتزر را از بایر مونیخ با قرارداد قرضی که تا پایان ماه جون 2023 اعتبار دارد به خدمت بگیرد. باشگاه بارسلونا در واپسین روزهای بازار نقل و انتقالات زمستانی پیشنهادی رسمی به فیورنتینا ارائه کرد تا هافک دفاعی این تیم سفیان آمرابات را به خدمت بگیرد. اما باشگاه ایتالیایی فوراً پیشنهاد کاتالان‌ها را رد کرد. فرلاند مندی 27 ساله که در جریان برتری 3-1 پنجشنبه هفته گذشته رئال مادرید مقابل اتلتیکو مادرید دچار مصدومیت شد، حداقل 2 ماه خانه نشین خواهد بود. اریک تن هاگ سرمربی هلندی منچستر یونایتد در حدود 3 ماه کریستیان اریکسن هافک دانمارکی‌اش را در اختیار نخواهد داشت. اریکسن در جریان بازی منچستر یونایتد مقابل ریدینگ از ناحیه قوزک پا آسیب دید. و اینکه روسلان مالینوفسکی هافک مارسی فرانسه از مردم اوکراین به خاطر در آغوش گرفتن مهاجم روسی موناکو عذرخواهی کرد.